سلام به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم بریم کشور سوئد، شهر کالمار. یه پرونده سوئدی خیلی عجیب غریب رو میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم، ولی قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنم لازمه که درباره تلفظ اسامی سوئدی توضیح کوچولویی بدم، به خاطر اینکه دو تا کاراکتر اصلی ما توی داستان امروز داریم که اسمشون خیلی شبیه هم دیگه است. این اسم رو توی سوئدی یونا تلفظ میکنن و این اسم رو هم یوناس، حالا یا یوناس نمیدونم، ولی از جایی که دو تا کاراکتر اصلی اسمشون این شکلیه ممکنه قاطی بشه. من بخوام بگم یونا، یوناس، بر همین به دختره میگیم یونا، به پسره میگیم جوناس که با هم دیگه اشتباهشون نگیریم. داستان اصلی امروزمون از صبح روز 18 جون 2014 شروع میشه، موقعی که یونا هنیگسن داشت سمت خونه دوست پسرش میرفت، داشت رانندگی میکرد میرفت سمت خونه دوست پسرش. اسم دوست پسرش جوناس بود و حدود 1 سال بود که با هم دیگه دوست شده بودن. ولی جوناس خبر نداشت که یونا در حالی میره سمت خونهش که توی ماشینش یه سری وسیله عجیب و غریب گذاشته. یه دونه چکش، 2 تا سرنگ، یه مقدار داروی خواب‌آور و یه دونه چاقو. و چیز دیگه ای که جوناس ازش خبر نداشت این بود که یونا قرار بود به زودی مرتکب قتل بشه. ولی طبق روال همیشگی قبل از اینکه اوج داستانمون رو این شکلی جلو ببریم، بهتره که چند سالی برگردیم عقب و با شخصیت‌های داستان امروزمون آشنا بشیم. یونا هنیگسن سال 1989 توی سوئد به دنیا میاد. آخرین بچه از 4 بچه خانواده بود و از همون بچگی به خاطر حیوان دوست بودن خانوادهش خیلی زود خودش هم به حیونا علاقمند میشه. موقعی که سنش خیلی کم بود، پدر مادرش میبردنش از سواری میکرد، سوارکاری یاد گرفت، عاشق اسب بود. کلی اسب هم واسش خریده بودن، ولی به جز اسبا کلا یونا خیلی آدم حیوان دوستی بود و آرزوش این بود که وقتی بزرگ شد دامپزشک بشه. یونا آروم، مؤدب، درس خون بود و کلی دوست و رفیق داشت. همه ازش راضی بودن، هیچ وقت دردسری واسه خانواده‌اش یا مدرسه درست نمی‌کرد. یه چند سالی گذشت و پدر و مادر یونا از همدیگه جدا شدن. ولی اینجوری نبود که اصلا اینا همدیگه رو نبینن. یونا با اینکه رفته بود با مادرش و دوست پسر مادرش زندگی میکرد، ولی مرتب پدرش رو میدید، با پدرش ارتباط خیلی خوبی هم داشت. 6 جون 2008 با نمرات خیلی عالی فارغ التحصیل میشه و همونطور که گفتم آرزوش این بود که بره دانشگاه و دامپزشکی بخونه. مادر یونا با دوست پسرش واسه زندگی میرن آلمان. به یونا میگن خب تو هم با همون بیا، ولی یونا دوست نداشت، دوست داشت سوئد بمونه. بر همین هم میره یه مدت پیش پدرش زندگی میکنه. ولی از جایی که دیگه خب سنش سن خوبی بوده، سن مناسب واسه مستقل شدن بوده، یه مدت بعد میره تو 2 تا کوچه اونورتر از خونه پدرش یه خونه میگیره و زندگی مستقلش رو شروع میکنه. یونا از دوران دبیرستان با یه پسری دوست بود که ما چیز زیادی از اون آقا نمیدونیم، ولی کلا داینامیک رابطهشون این مدلی بود که پسر خیلی خوبی بود، ولی یونا از اونایی بود که توی رابطه خیلی سریع وابسته میشن، طرف رو چکش میکنن کجا بودی با کی بودی و اینا. پسره خیلی تحمل کرد، ولی بعد از چند سال از یونا جدا شد. بماند که این بین کلی شل کنسفکن داشتن. بیشتر وقتا پسره تموم میکرد، یونا میرفت برش میگردون. بیشتر مشکلات رابطهشون هم به خاطر این اخلاقای ناجور یونا بود. بعد از اون پسرم باز با یه پسر دیگه دوست میشه. روابطش هم همیشه روابط طولانی مدت بودن، یعنی چند سال با یه نفر میموند. ولی خب این چند سال موندن با اون شخص همش به خاطر تلاش‌های یونا واسه نگه داشتن رابطه بود، چون پسرا به محض اینکه این رفتارهای عجیب غریبش رو می‌دیدن دوست داشتن باهاش تموم کنن. ولی خب یونا ول نمی‌کرد، از اونایی بود که میرفت در خونه پسره، بیا دربارش صحبت بکنیم، بیا حلش بکنیم و به زور پسره رو برش می‌گردون توی رابطه. همه اینا گذشت. یونا دیگه تصمیم گرفت که بره سر کار، سرش رو گرم کار بکنه، چون تازگی با دوست پسر دومی تموم کرده بود. پس رفت معلم سرخونه بچه‌ها شد، میرفت توی خونه‌های مردم به بچه‌ها درس میداد. درآمدش اونقدری بد نبود، ولی از اونجایی که گفتم عاشق دامپزشکی بود، ولی خب موفق نشد که بره کالج دامپزشکی. پس میره توی بیمارستان مشغول به کار میشه. کارش هم همراه بیمار بود. همراه بیمار مثل همون پرستاره، ولی خب همراه بیمارها مدرک پرستاری ندارن، برای همین هم درآمدشون خب از پرستارا کمتره. ولی با این حال یونا راضی بود، داشت توی بیمارستان به هر حال کار میکرد. تا اینکه سال 2013 توی یه بار با جوناس آشنا میشه. متاسفانه با وجود اینکه جوناس یکی از شخصیت‌های خیلی مهم داستان امروزمونه، اما بنا به دلایلی که بعدها متوجه میشید ما هیچ عکسی از جوناس نداریم. میدونم خیلی زدال بزرگیه، ولی جلوتر که بریم متوجه میشید که حقیقتا خیلی هم این که بدونیم جوناس چه شکلیه مهم نیست، چون بیشتر ما قراره درباره یونا صحبت بکنیم. ولی با این حال جوناس ظاهرا هر چیزی هم که بوده از دید یونا خیلی جذاب بوده.
چون که همون روز اولی که این دوتا هم دیگر دیدن اصلا انگار یونا یک دل نه صد دل عاشقش شد. انگار اصلا تا حالا با هیچ مردی نبوده، فکر میکرد که مثلا انگار این اولین کسیه که تا حالا توی زندگیش دیده. اونجوری که به دوستاش گفته بود جوناس واسش مثل یه مخدر بود، اگه یه روز نمیدیدش واقعا احساس میکرد که مثل یه معتادی که مواد بهش نرسیده بدن درد گرفته. و خب طبق چیزایی که بهتون گفتم با جوناس هم رابطه همین جوری بود. یونا چکش میکرد، بهش میگفت که کجا. البته اینجوری نبود که مثلا بخواد گیر الکی بده، مثلا اگر ازش بیخبر میموند به نسبت یه آدم نرمال بیشتر به هم میریخت و اعصابش خورد میشد. ولی خب جوناس هم یونا رو دوستش داشت، هر دوتاشون خیلی همدیگر دوست داشتن. در عرض چند ماه انقدر به هم دیگه دل بستن و به هم نزدیک شدن که یونا به جوناس مثلا میگفت همسرم، اونم مثلا بهش میگفت مادر بچه ها. خلاصه خیلی زود با هم دیگه قاطی شده بودن. تا اینکه نزدیک کریسمس بود، یک ماه قبل از اینکه سال نو بشه، یونا تصمیم گرفت که یه هدیه کریسمس واسه جوناس بخره و واسه اولین بار بره در خونه جوناس سورپرایزش بکنه. معمولا این کارو نمیکرد، معمولا همیشه خب هم شده میرفت خونش، ولی یه بار یه هدیه واسش گرفت و رفت در خونش. موقعی که رسید اونجا، خونه جوناس آپارتمانی بود، یعنی رفت بالا، از پلا رفت بالا، رسید در واحد جوناس، در زد ولی جوناس در رو باز نمی‌کرد. انگاری که اولش اینجوری بود که انگار مثلا تو خونه بود نمیخواست در باز کنه. بعد یونا از پشت در میگه که من که میشنوم تو خونه ای، چرا مثلا داری ادا در میاری که در باز نکنی؟ ولی خب جوناس نمیخواست در باز کنه، یه بهونه‌های خیلی چرت و پرتی پشت در آورد، اصلا حتی حاضر نشد در رو باز بکنه. یونا خیلی ناراحت شد، کادوشو گذاشت پشت در و از اونجا رفت پایین که سوار ماشینش بشه از اونجا بره، که جوناس بدو از توی واحدش اومد بیرون و رفت دنبالش توی پارکینگ. سوار ماشینش شد، نشست کنارش و بهش گفت که ببین بعد درباره موضوع خیلی مهمی با هم دیگه صحبت بکنیم. حقیقتا من الان یکم شرایط زندگیم به هم ریخته، موقعیت توی رابطه بودن رو ندارم، حقیقتا شرایط هم مناسب نیست، میخوام این مدت تنها باشم و یکم زمان احتیاج دارم و اینجور حرفا. یونا هم خیلی ناراحت شد، ولی تش جوناس گفتش که باید رابطه رو تمومش بکنیم و برخلاف میل باطنی یونا رابطه رو تموم کردن. یونا واقعا به هم ریخت، چون همیشه فکر میکرد که قرار آیندهش با جوناس باشه، قرار با هم دیگه ازدواج کنن. از اونجایی که خب به هم دیگه میگفتن نمیدونم بابای بچه‌ها، مامان بچه‌ها، یونا خیلی فاز ازدواج و اینجور چیزا گرفته بود. وقتی که جوناس این کارو کرد واقعا ضد حال بدی خورد. ولی از اونجایی که هیچ راه ارتباطی با جوناس نداشت، با اینکه ما میدونیم یونا از اوناییه که زنگ میزنه التماس میکنه، ولی جوناس از همه جا بلاکش کرده بود. حتی یونا چند بار در خونه‌اش رفت ولی فایده نداشت. پس تصمیم گرفت که بیخیال بشه، سعی کنه که جوناس رو فراموش کنه، که بدترین راه ممکن رو انتخاب میکنه. اونم اینه که هر شب میرفت بار، کلی مشروب میخورد، اونجا مست میشد و با آدمای مختلف میرقصید. واقعا اینو نمیدونم که آیا از اونایی بوده که با آدمای ناشناس رابطه جنسی داشته باشه، واقعا نمیدونم چون نمیخوام قضاوتش کنم. ولی این مدلی بود که کلی اپ دوستیابی روی گوشیش نصب کرده بود، هر دقیقه با یه نفر میرفت سر قرار. ولی خب دیگه آدمای به سن من، به سن 30 سال میدونن که اینا فایده ای نداره. وقتی که از یه رابطه میای بیرون، این کارا باعث میشه که حالت بدتر بشه و همین اتفاقا واسه یونا افتاد و به جای اینکه حالش بهتر بشه و بتونه جوناس رو فراموش کنه، نه، حالش داشت خیلی بدتر میشد. تا اینکه سال نو شد و ژانویه 2014، یعنی یه چیزی هولوش یک ماه از تموم کردن رابطهشون گذشته بود، جوناس با دوستاش یه سفر میرن تایلند. اونجا بود که یهو یونا رو از بلاک در میاره، از همه جا از بلاک درش میاره. خودش میره به یونا پیام میده که وای چقدر دلم برات تنگ شده، من الان فهمیدم چه اشتباهی کردم، هیچکی مثل تو نمیشه و دوست دارم موقعی که برگشتم سوئد خیلی سریع همدیگه رو ببینیم و دوباره برگردیم با هم دیگه توی رابطه. یونا هم خیلی خوشحال میشه از اینکه بالاخره جوناس قدرش رو دونسته، فهمیده که آقا همیشه هم مرغ همسایه قاز نیست و هیچکی یونا نمیشه. خیلی خوشحال شد. از اونجایی که یونا کلا سورپرایز کردن رو خیلی دوست داشت، موقعی که فهمید بلیت برگشت جوناس کیه، دقیقاً همون موقعی که دیگه تخمین زده بود که جوناس الان دیگه رسیده خونه، تصمیم میگیره که باز بره سورپرایزش بکنه. پس پا میشه میره در خونه جوناس، ولی هرچی در میزنه جوناس در باز نمیکنه، هرچی هم به تلفنش زنگ میزنه تلفنشو جواب نمیده. از اونجا میره. از همون موقع به بعدم بود که مشخص شد که کلا جوناس خیلی تغییر کرده، رفتارهای خیلی عجیبی نشون میداد. با وجود اینکه چند روز بعد همدیگه رو دیدن، کلی همدیگه رو بغل کردن، خوشحال بودن از اینکه دوباره با همدیگه برگشتن، ولی دقیقا مثلا همون روزی که همو دیدن فرداش بود که جوناس از توی فیسبوکش یونا رو آنفرندش کرد. بعد دوباره مثلا 2 روز بعد دوباره مثلا ادش کرد. یه روز میدیدی فرشته بود، همش دور و بر یونا میچرخید، ولی یه روز دیگه میدیدی اصلا حتی تلفن‌های یونا رو هم جواب نمیداد.
یه شب یونا با دوستاش رفته بود بار، طبق معمول کلی مشروب خورده بود. اینو بگم یونا کلا مشروب خواره خیلی قهاری بود متاسفانه، به نسبت اینکه سن و سال زیادی نداشت، 23 4 ساله بود، ولی خیلی مشروب میخورد و زیاده لبی میکرد. انقدر حالش بد بود، انقدر که مست شده بود که وقتی مهمونی تموم شد دوستاش میخواستن برن خونه دیگه، گفتن خب با اشغال تموم شد دیگه برگردیم خونه‌مون. یونا به دوستاش گفتش که نه، منتظر من نمودید، من باهاتون نمیام، من میخوام برم در خونه این جوناس. حالا احتمالاً دوباره میخواسته بره سورپرایزش بکنه، ولی به هر حال دوستاش میرسوننش در خونه جوناس، چون که انقدر مست بود نمیتونست حتی با ماشین خودش بره رانندگی کنه. دوستاش رسوندنش. جوناس از دیدن یونا در خونش خیلی تعجب کرد، دیر موقع هم بود دیگه، ولی به هر حال نصف شب بود دیگه، حالا یه جو غیرت تو وجود این پسر بود دیگه. بهش میگه که بیا داخل. همین که یونا انقدر مست بود که نمیتونست رو پاش وایسه، وضعیتش واقعا خوب نبود. همین که خب دیر موقع بود. یونا اومد داخل، نشسته بود روی مبل که تلفن جوناس زنگ خورد. جوناس رفت یه گوشه، رفت توی اتاقش، داشت پچ پچ میکرد پای تلفن. ولی یونا با وجود اینکه مست بود و خیلی، حالا شاید بگی وقتی آدم مسته متوجه دور و برش نمیشه، ولی صدایی که از توی گوشی جوناس بیرون میومد و میشنید که یه دختر داشت جیغ میزد با صدای بلند و جیغ، با حالت جیغ بنفش داشت میگفت که به چه حقی دوست دختر قبلیت رو راه دادی توی خونه؟ به چه حقی کسی که ارتباطت باش تموم شده رو راه دادی توی خونه؟ تو غلط کردی، تو بیجا کردی. یونا تمام این مکالمه ها رو داشت میشنید، ولی صدای جوناس، چون جوناس دیدی خود اینجور وقتا خودمون مثلا وقتی که یه نفر پشت تلفن داره داد میزنه سعی میکنیم ما برو داری که مثلا باشه حساسم باشه بعدم بهت زنگ بزنم. جوناس هم داشت یواش بهش میگفت باشه باشه حالا من بعدم بهت زنگ میزنم. موقعی که برگشت سمت یونا، یونا بهش گفت که این کی بود، بعد الان توضیح بدی. جوناس هم میگه که ببین خسته شدم دیگه، الان باید بری خونه، اصلا اشتباه کردی اومدی اینجا، چرا اینجوری میکنی، چرا انقدر رفتارهای زشت و نپخته از خودت نشون میدی، باید بری خونه. یونا خیلی ناراحت شد، ولی خب چاره دیگه ای نداشت دیگه. حتی جوناس خودش با ماشین خودش یونا رو بردش رسوندش، ولی تو کل مسیر اصلا یک کلمه هم با یونا صحبت نکرد. موقعی هم که رسوندش باز دوباره بلاکش کرد از همه جا و بهش گفت که رابطه ما تموم شده. یانا التماساش شروع شد تا بالاخره 6 آپریل، بعد از اینکه کلی التماس کرده بود، بالاخره جوناس قبول کرد که باهاش برگرده. دوباره با هم برگشتن و رابطهشون بازم مثل قبل شد، حتی صمیمیت‌تر شدن، در حدی که یونا یه سری از وسایل شخصیش رو آورده بود توی خونه جوناس گذاشته بود. یعنی اگر که یه غریبه وارد میشد میفهمید که خب یه خانومی هم اینجا رفت و آمد داره. حتی میشد که بیشتر شبا میدیدی مثلا توی یه هفته 4 روز تمام یونا به جای اینکه توی خونه خودش بخوابه، خونه جوناس میخوابید، از همونجا هم بالا میشد میرفت سر کار. مادر یونا که گفتم آلمان زندگی میکرد، میخواست ازدواج کنه، میخواست با همون دوست پسرش ازدواج کنه و عروسی کنه. به یونا گفتش که فلان روز عروسیمه و یونا هم بلیط گرفت و رفت آلمان که توی عروسی مادرش شرکت بکنه. و همون موقع ها بود که موقعی که توی آلمان بود متوجه شد که جوناس داره بهش خیانت میکنه. جوناس برگشته با دوست دختر قبلیش. حالا دوست دختر قبلیش که یعنی در واقع همون دختری که پشت تلفن داشت جیغ میزد. اون دختر اسمش لویسا لیند بود. لویسا و جوناس دوستای دوران بچگی هم بودن. یعنی قبل از اینکه اصلا اینا بخوان وارد رابطه بشن با هم دیگه، دوستای خانوادگی بودن، حتی یه مدرسه رفته بودن. تو دوران مدرسه عشقشون زبان زد خاص و عام بود، ولی خب تا زمانی که 18 19 سالشون نشده بود ارتباط رسمی نداشتن. ولی از همون موقع به همه اعلام کردن که همدیگر دوست دارن، با هم دوستن و به زودی میخوان ازدواج کنن. ولی رابطه اونا هم کاملا یه رابطه سمی بود، همش دعوا داشتن، قهر و آشتی. بعد اینجوری بود که وقتایی که رابطه رو تموم میکردن، لویسا میرفت با یکی دیگه، کلا مثلا میرفت حتی باهاش میخوابید، مسافرت میرفت، یه مدت با اون بود. جوناس هم همینطور، یعنی کاملا وقتی که تموم میکردن با افراد مختلف میرفتن، ولی باز دوباره برمیگشتن با هم. یه رابطه فوق العاده مسخره و سمی. حالا یانا از کجا فهمید که لویسا و جوناس الان دوباره با هم دیگه در تماسن؟ اسنپ چت ظاهرا اینجوریه که برای بقیه مخاطبات نشون میده که بیشترین کسی که تو باهاش تعامل داری که اون شخص رو میذاره جزو بست فرندات، بهترین دوستات. برای یونا هم توی اسنپ چت زده بود که الان بهترین دوسته، یعنی همون بست فرند اسنپ چت جوناس لویسا. اونجا بود که فهمید خب پس اینا اگر که ارتباطشون تموم شده باشه، پس چرا باید اینقدری تعامل داشته باشن که یه اپلیکیشن تشخیص بده اینا با هم دیگه بست فرندن. به خاطر اینکه اون شبی که اینا با هم دیگه رابطه رو تموم کردن، سری آخر که لویسا زنگ زده بود جیغ و داد میکرد، جوناس خب توضیحی نداد دیگه، ولی بعدها همون 6 آپریل که با هم دیگه برگشتن
به یونا گفته بود که اون دوست دختر قبلیم بوده، ناراحت بوده از اینکه الان مثلا تو اومدی توی خونه من. کلا جواب خیلی درستی نداده بود. خلاصه توی اسنپ چت متوجه شد که جوناس داره بهش خیانت میکنه. بعد کاری هم از دستش بر نمیومد دیگه، دور بود. فقط با خودش فکر کرد که چقدر این پسر نامرده. من یه هفته پا شدم اومدم عروسی مامانم، یه هفته نتونست تنها بمونه و به من خیانت کرد. همون روزا تو بحبوحه عروسی بود که یونا متوجه شد دلدردای خیلی عجیبی میگیره. اولش با خودش گفت که شاید چون زیادی مشروب میخورم اینجوری شدم، شاید چون استرس دارم، ناراحتم از کارایی که جوناس داره میکنه. از اون طرف با خودش فکر کرد به خاطر همون قضیه استرس شاید هورمونام به هم ریخته، پریودیم قراره عقب و جلو بشه. خلاصه کلی فکر با خودش کرد، یا حتی توی مرحله با خودش فکر کرد که شاید غذاهای آلمانی بهش نمیسازه. ولی ته دلش خودش یه حس دیگه ای داشت. موقعی هم که عروسی تموم شد و برگشت سوئد، اولین کاری که کرد رفت یه دونه بیبی چک گرفت. بیبی چک رو گذاشت و متوجه شد که مثبته. بدترین اتفاقی بود که میتونستی اون لحظه واسه یونا بیفته. درسته که آدم عجیبی بود، از اونایی بود که خب تو رابطه خیلی عجیب رفتار میکنن، ولی به هر حال عقلش سر جاش بود. مثل اینایی نبود که بگه خب خوب خدا رو شکر الان باردار شدم به پسر بگم پسرم بیاد ازدواج بکنیم. نه، اتفاقا برعکس با خودش میگفت که من تو شرایط خوبی نیستم، من نه رابطه درست حسابی دارم، پدر بچه‌م اصلا معلوم نیست با چند نفره، برای چی من بعد این بچه رو نگه دارم. ولی با این حال نخواست بیگدار به آب بزنه. گفت بذار برم به جوناس بگم آقا شاید اصلا یه اتفاق دیگه قراره برای ما بیفته، شاید اتفاقای خوبی قراره بیفته. رفت به جوناس گفت و خب ما میدونیم واکنش جوناس چیه. جوناس بهش گفت که همین الان بلند میشی میری این بچه رو میندازی، خیلی سریع و فلفور میری این کارو انجام میدی. از اونجایی هم که خب یونا توی بیمارستان کار میکرد، اینجوری بود که اگه میخواست بچه رو سخت بکنه لازم نبود خیلی توی دردسر بیفته، میتونست با کمک همکاراش توی بیمارستان این کارو انجام بده. حالا نمیدونم من واقعا تو رو خدا اگر که مثلا شما سوئد زندگی میکنید و همچین چیزی نیست و یه جور دیگه است و فلان، بدونین که بدونین که دعوا کنید بیاید تصحیح کنید. من نمیدونم، من ترجمه میکنم، تحقیق میکنم، میام به شما میگم. من ایران زندگی میکنم، اگر چیزهایی که میگم ممکنه اشتباه باشه یا یه چیزی باشه دیگه گردن من نیست، گردن اون مقاله است. خلاصه که سخت کردن اون بچه واسه یونا ظاهرا کار راحتی بود. جوناس هم همینو بهش گفتش که زنگ بزن به همکارات، یه روز واسط قرار بزنم برو بیمارستان، سری بندازش. یونا هم گفتش که باشه حتما این کارو میکنم. تلفن که قطع کرد ولی به همکاراش توی بیمارستان زنگ نزد. واقعا خوشم نمیدونست میخواد چیکار کنه ها. از اون طرف میگم عقلش بنز کافی سر جاش بود که پدر بچه‌ش اصلا آدم باثباتی نیست، ولی از اون ورم با خودش گفت که بهتره که فعلا نگرش دارم. ولی جوناس فکر میکرد که یونا بچه رو رفته انداخته، به خاطر اینکه یونا فردای اون روز بهش گفت که آره من بچه رو انداختم، حالم خیلی بده، دل درد دارم، خونریزی دارم. حتی جوناس مرتب میرفت پیشش، ازش نگهداری میکرد، قربون صدقش میرفت، نازش میکرد، یعنی داشت واقعا به یونا توجه میکرد. یونا هم تصمیم گرفت که این دروغ رو ادامه بده، چون واقعا داشت به همین طرفن با همین طرفن از جوناس توجه دریافت میکرد. ولی خب خبر نداشت که جوناس الان با خیال راحت، خیالش راحت شده بود که بچه‌ای در کار نیست، همزمان داره با یونا و لویسا میپلکه. یه روز با یونا بود، یه روز با لویسا. تا اینکه روز 1 جون خیلی اتفاقی یونا با دوستاش مهمونی دعوت شده بود، رفته بود توی یه مهمونی که اونجا لویسا و جوناس رو با هم دیگه میبینه. واکنش یه آدم عادی اینجور وقتا میتونه خیلی چیزا باشه، ولی من واکنش افرادی که توی این مهمونی بودن رو بهتون میگم، واقعا باور نکردنیه. خب یونا با لویسا چش تو چش شد. اینجور وقتا بعضیا میرن گیس و گیس کشی میکنن، بعضیا هم نه، خیلی متمدنانه و محترمانه رفتار میکنن، پسر رو میرن مؤاخذه میکنن که تو با من و این خانم محترم مثلا بازی کردی. خلاصه واکنش ها میتونه متفاوت باشه. اولش هم واکنش هر دو تا دختر خیلی نرمال بود دیگه، با خودشون گفتن که این پسر ما رو بازی داده. جوناس رو وسط همه توی مهمونی متهم کردن که تو آدم کثیفی هستی، تو با جفتمون بازی کردی. ولی خب ادامه قضیه خیلی عجیب غریبه. یعنی به جای اینکه همون موقع بهش بگن که اصلا ما دیگه تو رو نمیخوایم، خداحافظ، پاشن دوتایی از توی مهمونی برن بیرون و جوناس رو ولش کنن، جوناس رو میشوننش، لویسا این ورش، یونا این ورش، با هم. اینجور نبود که فقط ایده یکیشون باشه، جفتشون با هم بهش میگن که یالا انتخاب کن کدوممون رو میخوای با کدوممون بمونی، یالا همین الان باید تصمیم تو بگیری. جوناس انقدر مشروب خورده بود که اصلا نمیدونست چیکار باید بکنه. واقعا مست مثلا حالیش نبود، یه نگاه کرد به این، یه نگاه کرد به اون. هم تو با حالت مستی گفت نمیدونم نمیتونم انتخاب کنم. جفتتون اصلا خوبید.
یونا وقتی حرفای جوناس رو شنید انقدر که حالش بد شد، احساس کرد که میخواد بالا بیاره. بعد یکی از خانمایی که توی مهمونی بود که دوست مشترک جوناس و یونا بود اومد بهش کمک کرد. این خانم خودش متأهل بود و بچه داشت. قشنگ همون لحظه متوجه شد که یونا بار داره، بردش توی دستشویی کمکش کرد، یونا بالا آورد و خانم سر صورتش رو واسش شست و اینا. برگشت پیش جوناس و بهش گفت که چرا انقدر این دختر رو هرس میدی، مگه نمیدونی دوست دخترت بار داره، انقدر اذیتش نکن. اونجا بود که جوناس فهمید که یونا بهش دروغ گفته. مستی از سرش پرید و الان دیگه اون حق به جانب شده بود. از جاش بلند شد، رو که اصلا تو یونا گفت که اصلا من دیگه تو رو نمیخوام، تو به من دروغ گفتی، چرا این کارو کردی. بعدم از توی مهمونی رفت بیرون. یعنی انقدر دیگه حالش از این حاشیه ها و دراما ها به هم خورده بود، پا شد رفت بیرون. یعنی دیگه حتی به لویسا گفت من با تو هم دیگه کاری ندارم، خستم کردید، ولم کنید، میخوام تنها باشم. میدونم الان داری فکر میکنید که جوناس برگشته خونه گرفته خوابیده اعصابش خورد بوده. نه، جوناس از توی اون مهمونی در اومد، رفت توی مهمونی دیگه. لویسا و یانا رفتن تو ماشین لویسا، نشستن با هم صحبت کردن. نمیدونم براتون پیش اومده یا نه، برای من زیاد پیش اومده. میری مثلا میگی که به تو همینو گفت، به اونم میگه آره به من همینو گفت، آ راستی ما فلان کافه، وای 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 پاتوقمون همونجا بود. بعد اینجور وقتا مشخص میشه دیگه دروغی که طرف نداره بده. معمولا یا مدرک نشون میدی، مثلا تو عکسای دو نفرتون نشون میدی، اونم عکسای دو نفره نشون میده، چت‌ها، پیاما. ولی اگه اینا هم نباشن، اصلا بلا صحبتای هم قشنگ میتونید متوجه بشید که این پسرای این مدلی که همزمان با چند نفرن مثل یه کاغذی که زیر کاربن گذاشتی، قشنگ هر کاری با این میکنه با اونم میکنه، هر چی به اون میگه با اونم. مثلا اگر تکیه کلام یک نفر به فرض مثال جیگرم باشه، هم به این میگه جیگرم، هم به اون میگه. یا مثلا اگر یه نفری تکیه کلامش عشق نازم باشه، هم به این میگه هم به اون میگه. خلاصه اونجا متوجه شدن که این پسر چقدر باهاشون بازی کرده، چقدرم ناشیانه. یعنی مثلا به فرض اگر یه غذای خاصی رو همیشه با این میخورده، با اونم مثلا همینو میخورده. باز هم میگم توی این وضعیت به جای اینکه همدیگه رو بغل کنن مثل دوتا خواهر بگن وای چقدر خوبی که ما تونستیم با هم الان صحبت بکنیم، بیا یه درس بزرگی بهش بدیم، ولش کنیم بریم پی زندگیمون، به جای اینکه این کارو انجام بدن، بلند میشن میرن در خونه جوناس، زنگ میزنن به جوناس، میگن بیا پایین، بیا پایین، تکلیف ما رو روشن کن، کدوممون رو میخوای. جوناس اصلا بلند نشد بیاد پایین، انقدر که مست بود. برای همین لویسا پا میشه از اونجا میره با ماشین، لویسا اومده بودن دیگه، با ماشینش برمیگرده میره خونش. یونا میره بالا، شب خونه جوناس میمونه. صبح روز بعدم که از خواب بیدار میشن، میره از جوناس معذرت خواهی میکنه، ببخشید به دروغ گفتم که بچه رو انداختم، من به فکر تو بودم، من نمیخواستم ناراحتت کنم، چون فهمیدم استرس بهت وارد شده از این که فهمیدی من بار دارم، فقط میخواستم استرس تو بیشتر نکنم. بعد یونا بالا میشه میره که به اسباش سر بزنه، از خونه جوناس میره بیرون. یه چند ساعت بعد برمیگرده، جوناس بهش میگه که یونا من همین الان زنگ زدم به لویسا، من تصمیممو گرفتم، میخوام با تو بمونم، با لویسا همه چی رو تموم کردم. و خب یونا خیلی خوشحال شد. یونا الان که دیگه هم باردار بود، هم با مرد مورد علاقش، با پدر بچهش رابطش اوکی شده بود، خیلی خوشحال بود، داشت دیگه به آینده فکر میکرد. تا اینکه یه روز خونریزی میکنه، خونریزی خیلی شدیدی میکنه. جوناس هم خونه نبوده، میره یه بیبی چک میذاره و میبینه که آره بیبی چکش منفی شد. متوجه شد که بچهش رو از دست داده. حالا این سخت میتونست دلایل مختلفی داشته باشه، یا از استرس زیادی که این مدت داشته به خاطر این مثلث عشقی مسخره‌ای که بینشون پیش اومده بوده، یا به خاطر الکل، چون گفتم یونا واقعا زیاد مشروب میخورد، حتی باردار هم که بود خیلی مشروب میخورد. یونا رفت به جوناس گفتش که آره من خونریزی کردم، بیبی چک گذاشتم منفی شد و دیگه بچه نداریم، بچه رو از دست دادیم. جوناس هم که خیالش راحت شد که دیگه بچه‌ای در کار نیست، باز دوباره برگشت سمت لویسا، همزمان با جفتشون بود. ولی خب توجهش به لویسا بیشتر بود، زیاد دیگه به یونا محل نمیداد. اون موقع بود که یونا با خودش گفت من موقعی که بهش الکی گفتم بچه سخت کردم خیلی باهام خوب شد. بعدش هم که دوباره برگشتیم به هم و بهش گفتم من به خاطر ناراحت نکردن دروغ گفتم و اینا، بازم با من خوب موند. تنها راهی که وجود داره که این مرد با من بمونه اینه که من یه کاری کنم دلش برای من بسوزه، چون تا الان هر بار با هم خوب بوده از روی دلسوزی بوده. پس جمعه 13 جون، موقعی که جوناس از خونش میره بیرون که بره سر کار، یونا تصمیم خیلی وحشتناکی میگیره. واقعا جدی میگم، اینجاش با وجود اینکه هنوز به قسمت اصلی داستان نرسیدیم، ولی اینجا خیلی وحشتناکه. یعنی من هر بار خوندمش، شنیدمش، نوشتمش، واقعا تمام بدنم درد گرفت. نمیتونم من بهتون بگم ردش کنید، چون موضوع مهمیه، متاسفانه باید گوشش بدید. اون روز یونا زنگ زد به جوناس و گفتش که من دارم میرم بیمارستان،
به خاطر اینکه از موقعی که من بچم افتاد احساس میکنم یه دلدردای عجیبی دارم. دیروز رفتم دکتر معاینم کرد، بهم گفت که یه مشکلی واسه تخمونات به وجود اومده، باید بیای عمل بشی. حالا دقیقاً اینکه چه اتفاقی واسش افتاده رو به جوناس نگفت، ولی گفتش که به خاطر اون سقط ناگهانی من یه مشکلی برام پیش اومده و امروز عمل دارم. جوناس هم از اونجایی که خب کلا اصلا یونا براش مهم نبود که بخواد بهش بگه باشه الان پا میشم باد میام بیمارستان، میگه که باشه برو با خیال کارت انجام بده. ولی خب یونا قرار نبوده جایی بره. یونا میره توی آشپزخونه، یه چاقوی خیلی بزرگ و تیز ورمی داره میاره، شروع میکنه به بریدن زیر شکمش. زیر شکم دقیقاً قسمت بالای واژن، یعنی قشنگ اونجایی هست که سزارین رو انجام میدن به همون شکلی از این سر تا اون سر شروع میکنه به بریدن. بعد که میبرتش بعدم خودش بخیه‌اش میکنه. جوناس که برمیگرده خونه میبینه که یونا حالش بده، شکمش اینجوری شده و اینا، میگه وای عمل کردی عزیزم چی شد؟ یونا میگه که وای من به دروغ گفته بودم، بچه سخت نشده بود، در واقع من امروز رفتم و این بچه رو سخت کردم، به حالت سزارینی بچه رو سختش کردم، شکممو باز کردن و بچه رو در آوردن و اینا. جوناس اون لحظه دیگه واقعا دیگه حالش داشت به هم میخورد. بهش گفت که چرا انقدر دروغ میگی؟ چه کار کردی؟ یه روز گفتی انداختم، یه روز میگی ننداختم، الان واقعا انداختی؟ واقعا ننداختی؟ داستان چیه؟ اینقدر اعصابش خورد میشه که بهش میگه که ببین واقعا دیگه نمیتونم تحملت کنم، رابطه ما دیگه تمومه، بلنش از اینجا برو، قبل اینکه هم بری کلیدا رو بذار. یونا خیلی ناراحت میشه قطعا، ولی خیلی حرفای جوناس رو جدی نمیگیره. یه سری از وسایلش رو برمیداره از اونجا میره، ولی خب کلید رو نمیذاره، چون هنوز امیدوار بوده که جوناس داره باش شوخی میکنه، احتمالاً به زودی قراره با هم دیگه برگردن دوباره. اون لحظه یونا با خودش گفت که قطعا جوناس الان دوباره میخواد بره با لویسا. وقتی گفته از اینجا برو، لابد میخواسته لویسا رو برداره بیاره پیش خودش. برای همین هم میره اسم لویسا رو گوگل میکنه توی فیسبوک، هر شبکه اجتماعی که اون موقع ها موجود بوده سال 2014، میره اسم لویسا رو همه جا سرچ میکنه. بالاخره موفق میشه که آدرس خونه و آدرس محل کار لویسا رو پیدا کنه. الان متوجه شدید که من چرا این اسم ندارم؟ دلیلش همینه. از همون روز که آدرس لویسا رو پیدا میکنه، پلیس بازیای یونا شروع میشه. با ماشینش میرفت ساعتها جلوی در خونه لویسا مینشست، ساعتها جلوی در محل کارش مینشست. ولی توی تمام این روزایی که میرفت لویسا رو تعقیب میکرد و کمین کرده بود واسش، خود لویسا رو هیچ وقت از نزدیک ندید. یعنی موقع ورود و خروج لویسا از خونش یا محل کارش هیچ وقت ندیدش. فقط یه بار جوناس رو دید که با ماشینش اومد اونجا و رفت توی خونه لویسا. توی اون روزا یونا واقعا ضعیف شده بود. چند شب بود که نخوابیده بود. یه سر گوشیش دستش بود، داشت گوگل میکرد، داشت آمار لویسا رو میگرفت، آمار جوناس رو میگرفت، اینکه جوناس الان کجاست، چیکار میکنه، پست چی میذاره. برای همینم اصلا نه درست میخوابید نه درست غذا میخورد، حسابی ضعیف شده بود. تازه هم خب اون بلا رو سر شکمش آورده بود، چند وقت قبلترش هم بچه انداخته بود دیگه. فکر کنید از نظر جسمی و روحی چقدر حال یونا بد بود. از اون طرف لویسا هم دست کمی از یونا نداشت. درسته که من خیلی دربارش صحبت نکردم، ولی یه چیزی رو قاطعانه بخوام بهتون بگم، لویسا هم دقیقاً حال یونا رو داشت. اونم دل خوشی از کارهای جوناس نداشت. اونم هر بار که جوناس اینو ول میکرد میرفت سمت یونا، حالش خیلی بد میشد. اونم همینطور بود، اونم غذا نمیخورد، اونم استرس داشت، اونم همیشه خدا داشت از دست کارهای جوناس گریه میکرد. یعنی این پسر قشنگ زندگی این دوتا دختر رو داشت نابود میکرد. هر دوتا دختر کلی وزن کم کرده بودن و جفتشون هم ناراحتی اعصاب گرفته بودن، ولی جوناس اصلا واسش مهم نبود. تو اون روزا هم یونا احتیاج داشت با یک نفر صحبت بکنه. دوست صمیمیش رفته بود ایتالیا و یونا هیچ کس رو نداشت که حتی بره باهاش درد و دل بکنه و خودش رو خالی بکنه. تا اینکه صبح روز 18 جون دیگه یونا تحمل نکرد، سوار ماشینش شد و ساعت 4:30 صبح بود رفت در خونه لویسا، دید که ماشین لویسا توی پارکینگ نیست. پس با خودش گفت احتمالاً رفته خونه جوناس. حدسش هم درست بود، به خاطر اینکه از خونه لویسا رفت خونه جوناس، دید که ماشین لویسا هم توی پارکینگ خونه جوناسه. نشست توی ماشینش و گوشیشو در آورد، همینجور داشت گوگل میکرد. یه جا حتی از ماشینش پیاده شد رفت سمت ماشین لویسا، در ماشین رو سعی کرد باز کنه ولی در ماشین بسته بود. پس دوباره برگشت سمت ماشین خودش و نشست توی ماشین رو به جستجو کردن توی گوگل ادامه داد. یه سری چیزا رو داشت توی گوگل سرچ میکرد. یونا با خودش یه دونه چکش آورده بود، 2 سرنگ، داروی خواب آور، ودکا با یه دونه چاقو. از اونجایی که یونا همراه بیمار بود،
اون داروی خواب آور رو از یه بچه‌ای که تازگی مریض شده بود و دکتر واسش داروی خواب آور تجویز کرده بود، از اون بچه این دارو رو تونسته بود بدزده و با خودش بیاره. تا اینکه ساعت 6 صبح شد و جوناس همون موقع رفت سر کار. موقعی که یونا دید که جوناس از آپارتمان رفته بیرون، به این فکر کرد که خب الان لویسا توی خونه تنهاست. رفت سمت در ورودی. در ورودی از اون درایی بود که معمولا همیشه باز بود. از اونجا رفت داخل، از راپلا رفت بالا و رسید در واحد جوناس. قبل از اینکه بخواد در بزنه، یهو در باز شد و ظاهرا لویسا همون موقع میخواسته بره سر کار. یهو این دو نفر با هم دیگه چش تو چش شدن. لویسا اومده بود توی جلوی در وایساده بود، توی راهرو وایساده بود. یونا همون موقع چکشو در میاره، یه دونه ضربه میزنه به سر لویسا. یونا توقع داشت لویسا بیهوش بشه بیفته زمین، ولی لویسا شروع میکنه به جیغ زدن. انقدر صدای جیغاش بلند بود که تنها کاری که اون لحظه از دست یونا برمیموند بود که دستشو گذاشت روی دهن لویسا و چند ضربه دیگه با چکش زد توی سرش. بعدم هلش داد توی خونه جوناس، درو بست و از پشت قفل کرد. یکی از همسایه ها صدای جیغ و داد میشنوه، دقیقاً همسایه واحد روبروی خونه جوناس. ساعت 6 صبح بوده دیگه. اینا درسته حالا اینا داشتن میرفتن سر کار، ولی اون توی خونهش بوده. صدای جیغو که میشنوه، لباس خوابش رو تنش میکنه و میاد بیرون، شروع میکنه به در زدن. همونجا با مش میزده به در، با یه دست دیگه‌ش هم داشته زنگ در واحدو میزده. یونا و لویسا هم داخل خونه. لویسا همونجا داشت جیغ میزد، یونا هم دستپاچه شده بود، نمیدونست چیکار کنه. تنها چیزی که اون لحظه به ذهنش رسید این بود که یکی از سرنگا رو در آورد. خب یونا با خودش 2 سرنگ آورده بود. توی یکیشون همون ماده بیهوشی که مال اون بچه بود دزدیده بود، همون ریخته بود، و توی یکیشون هم ودکا ریخته. یکی از سرنگا رو در آورد. خودش هم یادش نمیومد که کدوم سرنگ کدومه. فقط یکی از سرنگا رو در آورد و با اون قسمت سوزنش اینجوری ضربه میزنه توی گردن لویسا. سوزن توی گردن لویسا میشکنه. میبینه که نه، فایده نداره. پس چاقوشو در میاره و شروع میکنه به لویسا چاقو زدن. بیشترم بالا تنه رو هدف میگیره، بالا تنه و صورت، توی صورتش، توی گردنش، توی کتفش، توی قفسه سینه‌ش 17 تا ضربه چاقو میزنه. تازه اون اولش که چاقو زدن رو شروع کرد احساس کرد که چاقوش به اندازه کافی تیز نیست. پس رفت توی آشپزخونه، میدونست که جوناس توی یه کابینت خاص یه دونه چاقوی خیلی بزرگ و نگه می‌داره. این چاقو ظاهرا از این چاقوهای شکاریه. چاقوه رو برداشت و ادامه کارش رو با چاقو دومیه انجام داد که خیلی از اولیه تیزتر بود. همسایه همچنان داشت زنگ میزد و یونا همچنان داشت به لویسا چاقو میزد، تا اینکه ضربه 17 رو که زد متوجه شد که دیگه صدای جیغای لویسا قطع شد و لویسا افتاد روی زمین. همسایه 20 دقیقه تمام داشت زنگ در واحد رو میزد، به خاطر اینکه فکر میکرد جوناس داره یه دختری رو کتک میزنه یا داره اذیتش میکنه. میخواست ببینه که قضیه چیه. و تو کل مدت اون 20 دقیقه بود که یونا با ضربات چاقو لویسا رو به قتل رسوند. بعد از اون 20 دقیقه، موقعی که صدای جیغ لویسا قطع شد، همسایه هم بلند شد رفت خونش. خیلی شیک رفت توی خونش، گرفت خوابید. یعنی خب نکرد حتی به پلیس زنگ بزنه. بعد از کشتن لویسا، یونا خودشو ترتمیز کرد، خودشو مرتب کرد، از خونه رفت بیرون و رفت سوار ماشینش شد. رفت سمت خونه خودش، یه دونه ساک ورزشی بزرگ برداشت آورد. به این خیال بود که جسد لویسا رو بذاره توی اون ساک تا بتونه از آپارتمان خارجش بکنه. ولی هر چقدر امتحان کرد، حتی دست و پاهای لویسا رو اینطوری خم کرد که بتونه جاش بده، لویسا توی ساک جا نمیشد. دوباره برگشت سمت خونش و این بار چند تا کیسه آیکیا با خودش آورد. ظاهرا این کیسه ها توی سوئد استفاده خیلی زیادی داره و معروف ترین استفادهش هم اینه که خیلیا لباسای کثیفشون رو که میخوان ببرن رخشور خونه، میگن خوشویی، لاندری، خوشویی میخوان ببرن، توی این کیسه ها میبرن، از این کیسه ها استفاده میکنن. یه عالمه از اون کیسه ها تو خونش داشت، برداشت با خودش آورد. این بار موقعی که داشت میرفت توی خونه، همسایه میبینتش، بهش میگه که حالت خوبه؟ من صدای جیغ از خونه جوناس شنیدم. یونا میگه که من خیلی ناراحتم، الان اومده بودم خونه جوناس، یهو مچشو با یه دختر گرفتم، دعوامون شد دیگه، اون دختره رفت، یعنی از اونجا فرار کرد. ما شروع کردیم دعوا کردن. همسایه گفت کتکت که نزد؟ گفتش که نه کتکم نزد، ولی خب داشتیم دعوا میکردیم دیگه. همسایه باز ازش میپرسه مطمئنی بهت آسیبی نزده؟ یا میگه که نه حقیقتا دعوامون فقط سر همین. اون صدای جیغایی که شنیدی صدای جیغای من بوده، من داشتم سرش داد میزدم و بهش میگفتم که چرا به من خیانت کرد. ولی ظاهرا همسایه خیلی حرفای یونا رو باور نکرد، به خاطر اینکه به یونا گفت که خیلی خوب باشه، ولی من بعدن که جوناس اومد از خودش سوال میکنم.
یونا خیلی ترسید، با خودش گفت که الان هم جوناس رو تو دردسر میندازه، همین که خب همسایه اگه همچین کاری بکنه جوناس میفهمه که توی خونش چه اتفاقی افتاده. خیلی استرس همسایه رو گرفته بود، ولی با این حال برگشت توی خونه، همینجوری داشت کیسه ها رو نگاه میکرد و به جسد لویسا نگاه میکرد، با خودش فکر میکرد که چجوری جسد رو توی این کیسه ها جا بده، که اون موقع یه فکری به ذهنش رسید. البته اینکه بگم همون لحظه این فکر به ذهنش رسید اشتباهه، به خاطر اینکه یونا موقعی که کیسه های آیکیا رو از خونش آورد یه دونه اره هم با خودش آورد، یعنی این فکر از توی خونش به ذهنش رسید. پس شروع کرد به تیکه تیکه کردن جسد لویسا. تیکه ها رو توی کیسه های آیکیا جا داد و بعد برد گذاشت توی ماشینش. بعد برگشت حموم و شست، خونه رو مرتب کرد که هر لحظه اگر جوناس اومد متوجه نشه که اونجا چه اتفاقی افتاده. بعدم یه یادداشت واسه جوناس گذاشت. متن یادداشت سوئدیه، روی صفحه واسهتون میذارم، خیلیاتون احتمالاً سوئد زندگی میکنید میتونید بخونید، ولی برای کسایی که نمیدونن من انگلیسی شدهش رو واسهتون ترجمه میکنم. سلام، از اونجایی که دیگه سکوت کردی و اینکه دیگه دوست نداری با هم صحبت کنی، حس کردم منو نمیخوای، من فقط اومده بودم اینجا که وسایلمو از خونت بردارم ببرم. در زدم، لویسا اومد در رو باز کرد، از دیدن من خیلی عصبانی شد. خوشحالم که بالاخره تونستی منو فراموش کنی و با لویسا خوشی و حالت خوبه. من وسایلمو بردم، کلیدتو هم میندازم توی صندوق پستیت. امیدوارم با لویسا خوشحال و خوشبخت بشی. وقتی لویسا عصبانی شده بود خیلی شکل تو شده بود. همیشه عاشقت میمونم، مواظب خودت باش. بوس بوس بغل، یونا. خیلی عجیبه که با وجود اینکه یونا میدونست لویسای دیگه در کار نیست و خودش لویسا رو از بین برده بود، توی نامش نوشته بود که با لویسا خوش بشی. یونا کیسه های آیکیا رو که حاوی تیکه های جسد لویسا بود رو برشه و گشود توی ماشین خودش رو جابجا میکنه، از جلوی در خونه جوناس میبره میذاره توی یه پارکینگ عمومی. بعد میره سوار ماشین لویسا میشه و میره سمت محل کارش، که اتفاقا توی مسیر پلیس هم جلوشو میگیره به خاطر سرعت غیر مجاز، ولی فقط یکم باش صحبت میکنن و جریمش میکنن و یونا میره سمت محل کارش. موقعی که میرسه اونجا همکاراش متوجه میشن که دست یونا زخمی شده. زخم دستش به خاطر اون کاری بود که انجام داده بود دیگه، مسله کردن جسد و ضربات چاقویی که به لویسا زده بود. همکاراش بهش میگن که چی شده. یونا میگه که رفته بودم در خونه جوناس که وسایلم ازش بگیرم که دوست دختر جدیدشو دیدم، با من شروع کرد به دعوا کردن، بهم فحش داد، بام گلاویز شد، بعد سمتم حمله کرد، یه چاقو تو دستش بود، میخواست با چاقو بزنه توی صورتم که من دستم و اینجوری آوردم جلوی صورتم و برای همینم اینجای دستم زخم شده. همکارش بهش گفتم برو اورژانس بده واسط بخیه کنن، که اینجا خیلی واسه من جالبه، یونا که خودش خوب بلده بخیه کنه، چجوری دست خودش رو بخیه نکرده بود، ولی با این حال یونا میره اورژانس، ولی اونقدری زخمش عمیق نبود و از همون چسبای مخصوصی که توی پرونده دکتر جان براون باشون آشنا شدیم، با همون چسبا دستش رو بخیه میکنن، بخیه که نمیکنن، دستش رو چسب میکنن، زخمش رو میبندن. چیزی که یونا درباره لویسا به همکاراش گفت خیلی داستان باورپذیری بود، واقعا هیچ شکافی توش نبود. اونا اینجوری با خودشون گفتن که خب یونا دوست دختر قبلیه جوناسه، رفته اونجا وسایلش رو بگیره، سوء تفاهم شده، دوست دختر جدید عصبانی شده و بهش حمله کرده. خیلی چیز عجیب غریبی نیست دیگه، این دقیقا همون اتفاقیه که لابد افتاده. یونا برگشت سر شیفتش، ولی انقدر که ذهنش درگیر بود، هم درگیر اون همسایهه، هم اینکه خب حالش بد بود و از نظر جسمی بهتون گفتم چند روز بود غذا نخورده بود، چند شب بود که نخوابیده بود، کلی هم فعالیت کرده بود، آدم کشته بود، جسد تیکه تیکه کرده بود. به خاطر همه اینا واقعا نمیتونست کار کنه. از همکارش خواست که به جاش وایسه و بعدم از اونجا میره، سوار ماشین لویسا میشه. از اون طرف جوناس از سر کارش میرسه خونه، میبینه که اولا لویسا نیستش، دوما یه یادداشت عجیب از یونا داره. وقتی که یادداشت رو میخونه بیشتر تعجب میکنه، میگه چه اتفاقی افتاده؟ یونا اینجا بوده، بعد با لویسا دعوا شده، الان لویسا کجاست؟ تلفنشو برمیداره، هر چی سعی میکرد به لویسا زنگ بزنه نمیتونست، به خاطر اینکه یونا گوشی تلفن همراه لویسا رو برداشته بود، خاموشش کرده بود و در نتیجه هیچکس نمیتونست با لویسا تماس بگیره. پس زنگ میزنه به یونا، بهش میگه که چی شده؟ من یادداشتتو دیدم، لویسا هم تلفنشو جواب نمیده، لویسا کجاست؟ یونا هم شروع میکنه پشت تلفن چرت و پرت گفتن. انقدر حرفاش عجیب غریب بود که جوناس اصلا نمیفهمه چی میگه. تلفن رو قطع میکنه، زنگ میزنه به دوستاشو، میگه که لویسا گم شده، بیان بریم بگردیم دنبالش. با یه سری از دوستای خودش و دوستای لویسا میرن بگردن که لویسا رو پیدا کنن. حالا
یونا پشت تلفن به جوناس چی میگه؟ حرفاش خیلی عجیب بود. اولش میگه که من رفتم خونت وسایلمو بردارم، لویسا اومد جلوی در، با هم دیگه گلاویز شدیم، من دستم زخم شد، رفتم توی حمومت، دستمو شستم، حمومو هم شستم که مثلا چون خونه من ریخته بود توی حمومت، گفتم این وقت ناراحت نشی، حمومو هم شستم. ولی 2 دقیقه بعد گفتش که نه، حمومو من نشستم، حمومو لویسا شست. برای همینم جوناس وقتی که دید داره چرت و پرت میگه گوشیو قطع کرد و زنگ زد به دوستاش. ولی جوناس قبل اینکه قطع کنه به یونا گفتش که من اصلا نمیفهمم چی میگی، میخوام برم زنگ بزنم به دوستام که بریم بگردیم لویسا رو پیدا کنیم، الان میخوام زنگ بزنم به پلیس. یونا خیلی میترسه، الان سوار ماشین لویسا بود دیگه، با خودش فکر کرد که اگر اینا یه وقت من دارم با ماشین لویسا تردد میکنم منو ببینن خب خیلی بد میشه. به خاطر اینکه یونا و لویسا حتی دوست هم با هم نبودن که 1% بخوای فکر کنی که الان یونا ماشین لویسا رو ازش قرض گرفته. اگر میدیدنش تابلو بود که یونا یه کاری با لویسا انجام داده. برای همینم ماشین لویسا رو همونجا ولش میکنه، سوار اتوبوس میشه، میره سمت همون پارکینگ عمومی که ماشینشو گذاشته بود، میره ماشینش خودش رو برمیداره، ماشینی که توی صندوقش تیکه های جسد لویسا بود. همینجور حیرون و سرگردون توی شهر داشت میچرخید تا اینکه نزدیکای یه جنگل رسید. رفت توی اون جنگل، یه بیل با خودش از خونه آورده بود، شروع کرد به کندن زمین، میخواست بقایا رو دفن بکنه. ولی از اونجایی که میگه از نظر جسمی خیلی خسته بود، یه کوچولو بنزه سوراخ انقدی کند ولی دید نمیتونه دیگه، واقعا تحمل نداره. رفت اون چکش و چاقو و اون کلا آلات قتل رو با خودش آورد و اونا رو توی اون گودال چال کرد. اصلا انرژی نداشت که بتونه یه گودال بزرگ بکنه با بقایای جسد رو بذاره توی گودال. پس میاد کیسه ها رو ور میداره، همجور تو سر جنگل همجور پرت میکنه، یکی رو میندازه اونور یکی میندازه اونور، روشون هم شاخ و برگ میذاره. بعدم میره سوار ماشینش میشه و از اونجا میره. ولی توی مسیر انقدر که حالش بد بود گوشی تلفنش رو برمیداره و زنگ میزنه به خواهرش. تصمیم گرفت که به خواهرش بگه که چه اتفاقی افتاده، ولی داستان رو اونجوری که باید تعریف نمیکنه. همون داستانی رو تعریف میکنه که واسه همکارش تعریف کرده بود که آره من رفتم اونجا و لویسا بهم حمله کرد و دستم زخم شد. خواهر دلداریش میگه اشکال نداره، پیش اومد، همین الان برو اورژانس بده دستتو حالا بخیه کن. نمیدونست که این دستشو رفته بخیه زده. بهش میگه که برو بده دستتو بخیه کنه، همین الان زنگ بزن به پلیس، حق این دختر رو کف دستش، حقی نداشته بخواد به تو حمله کنه. که همون موقع یونا میفته گریه، میگه نه من به دروغ گفتم. خواهرش میگه که خب چی شده بهم بگو. میگه که موقعی که بهم حمله کرد که با چاقو به من بزنه، من چاقو رو از دستش گرفتم و زدم توی گردنش. لویسا جیغ زد، منم از ترسم از اونجا فرار کردم. نمیدونم الان چه اتفاقی واسش افتاده که یهو خواهرک گفتش که همین الان زنگ بزن به پلیس. ببین میدونم که اون لحظه عصبانی بودی ولی خب از عمد که این کارو نکردی، تو هم یه جورایی خواستی از خودت دفاع کنی، همین الان زنگ بزن به پلیس اطلاع بده، شاید اصلا این دختر زنده مونده باشه، شاید رسونده باشنش بیمارستان. ولی خب خواهرش نمیدونست که یونا داستان واقعی رو واسش تعریف نکرده. بالاخره یونا برگشت خونش و به حرف خواهرش گوش داد، با پلیس تماس گرفت و دقیقاً همون داستان دومیه رو واسه پلیس تعریف کرد. بهش گفتن که تو همونجا بمون، ما خودمون میایم. پلیس اومد سراغش، نشستن باهاش صحبت کردن. ولی هر چقدر که یونا تلاش میکرد داستان رو همون شکلی که برای خواهرش تعریف کرد و واسه اونا تعریف کنه، خب اونا که آدمای ساده‌ای نبودن، هیچ کدومشون حرفش رو باور نمیکردن. تا اینکه یکی از افسران انقدر عصبانی میشه، زل میزنه توی چشای یونا، بهش میگه که بس، چقدر داری دروغ میگی، تو قشنگ معلومه که داری دروغ میگی و همچین اتفاقی نیافتاده، همین الان راستشو بهمون بگو. یونا هم خیلی تحمل نمیکنه، میزنه زیر گریه و همه چی رو واسهشون تعریف میکنه. توی سوئد قاتل زن کم نداریم، ولی قاتل زنی که اولا با چاقو مقتولش رو این شکلی به قتل برسونه، بعد هم جسدش رو تیکه تیکه بکنه، واقعا انگشت شماره توی سوئد. برای همینم حتی افسرهای پلیس با اینکه خودشون بهش گفته بودن راستشو بگو، واقعا هم یونا راستشو گفته بود، باور نمیکردن. میگفتن که این توهم زده، این احتمالاً رو مواد داره چرت و پرت میگه، اصلا امکان نداره یه زن دیگه رو با چاقو بکشه بعد تیکه تیکش بکنه، اصلا همچین چیزی امکان نداره. ولی یونا آدرس اون جنگل رو بهشون میده و اونا میرن اونجا و میبینن که بله یونا داره راست میگه. بقایای جسد لویسا همینطور پخش و پلا توی جنگل ریخته شده بود. یه سری از افسرهای پلیس رفتن خونه جوناس، چون هم می‌خواستن با جوناس صحبت کنن، هم به هر حال اونجا صحنه جرم بود دیگه. یه سریاشون هم رفتن خونه یونا. من از اول واسهتون گفتم که یونا بیشتر وقتش رو با جوناس میگذرون، بیشتر روزا اونجا بود. ولی یه چیزی که خیلی واقعا اعصاب منو به هم ریخت این بود که یونا یه سری حیوان خونگی داشت، چند تا سگ داشت توی خونش که خیلی واقعا اعصابم میریزه وقتی بهش فکر میکنم.
به خاطر اینکه بچسبه به جوناس، به خاطر اینکه پیش جوناس باشه، از حیواناش غافل شده بود. خدا رو شکر موقعی که رسیدن اونجا حیواناش زنده بودن، سگاش زنده بودن، ولی هم خیلی لاغر شده بودن، چند روز بود غذا نخورده بودن، هم وضعیت خونه یونا وحشتناک بود. هر جای خونه راه میرفتی پیپی سگ ریخته، پیپی فضله چی بهش میگن، پیپی سگ ریخته بود. یعنی انقدر اون طفلیا، اون سگا توی کثافت داشتن زندگی میکردن. هم این عکسی که الان میبینید، این عکس خونه، این سینک مال خونه یونا، یعنی سینک خونش از کثافت و کثیفی کپک زده بود. انقدر که این بشر به خونه زندگیش نرسیده بود، حتی از موقعی که دیگه با جوناس کاملا هم ارتباطش قطع شده بود و خونش نمیرفت، حتی به سر و وضع خونش و به حیوان خونگیاش هم رسیدگی نمیکرد. یونایی که اینقدر از بچگی عاشق و دیوونه اسباش بود، چند روز بود که اصلا حتی به اسباش هم سر نزده بود. توی دادگاه یونا گفت من واقعا قصد نداشتم که لویسا رو بکشمش. من درسته که اون وسایل رو با خودم بردم، چاقو و چکش و اینا، ولی هدفم فقط ترسوندنش بود. من برنامه‌م این بود که موقعی که رسیدم اونجا فقط از پشت یه ضربه بزنم توی سرش، یعنی توی سر لویسا با چکش یه ضربه بزنم که اصلا حتی منو نبینه، فقط بترسه، بیهوش بشه، من از اونجا فرار بکنم، ولی لویسا موقعی که به هوش میاد با خودش بگه که کی این کارو با من کرده، آها احتمالاً کار یونا، بعد بترسه و دیگه از توی زندگی جوناس پاشو بکشه بیرون. من هدفم فقط این بود. حتی اونجایی که گفتم اولش میره سمت ماشین لویسا، سعی میکنه در رو باز کنه ولی در قفل بوده، اونجا هم خودش میگه که میخواستم توی ماشینش کمین کنم و موقعی که سوار شد پشت فرمون نشست، من از صندلی عقب بهش حمله بکنم. قصدم فقط یه ضربه بود که بترسونمش. یا گفت یکی دیگه از نقشه هم این بود که عقب ماشینش کمین کنم و موقعی که نشست با سرنگ بهش حمله بکنم، همون سرنگی که توش ماده بیهوشی بود. ولی خب کسی حرفای یونا رو باور نکرد، به خاطر اینکه همونطور بهتون گفتم چیزای زیادی رو توی گوشیش سرچ کرده بود که وقتی که موبایلش رو بررسی کردن متوجه شدن که چه چیزای عجیب غریبی رو سرچ کرده بود که من بعضیاشو واسهتون میخونم. آسان ترین روش واسه کشتن یک نفر: استخدام آدمکش، قتل دوست دختر سابق دوست پسر، قتل یک آدم، مسمومیت با قرص برنج. آیا میشه پرید جلوی قطار؟ حالا قضیه ریل قطار چی؟ اصلا چرا همچین چیزی رفته بوده سرچ کرده بوده؟ خود یونا که توضیح نداد، ولی دادستان گفت که به احتمال خیلی زیاد یونا قصد داشته به لویسا با همون سرنگا ودکا و ماده بیهوشی تزریق بکنه، ماده بیهوشی رو تزریق کنه که لویسا بیهوش بشه، لویسا رو ورداره ببره بذاره روی ریل قطار، قطار بهش بزنه و بمیره. از اون طرفم خب با یه سرنگ دیگه ودکا بهش تزریق کنه دیگه، که وقتی که کالبد شکافی انجام شد با خودشون بگن که لویسا مست بوده، افتاده روی ریل قطار، حالا یا غیر عمدی افتاده اونجا، از روی مستی افتاده، یا اینکه رفته خودکشی بکنه و قطار بهش زده. ولی از یه طرفم شاید بشه 1% احتمال داد که حرفای یونو راست باشه، واقعا نمیخواسته که به قتل برسونتش، فقط هدفش ترسوندنش بوده. چون که یه سری چیزای دیگه رو هم سرچ کرده بود، مثل اینکه چجوری به یه نفر ضربه بزنیم که فقط بیهوش بشه، چجوری یه نفر رو کتکش بزنیم، ضربه با چکش و تزریق الکل. و خب اینکه از قبل کیسه یا اون بگای آیکیا رو با خودش نبرده یا اره با خودش نبرده هم شاید بشه ثابت کرد که قصد کشتن نداشته یا حداقل قصد مسله کردنش رو نداشته. سریال دکستر رو شاید دیده باشید، من اسپویلش نمی‌کنم قضیه‌اش چیه، ولی یونا توی صحبتاش گفته بود که من از سریال دکستر الهام گرفتم. دکستر قتل رو توی سریال خیلی خوشگل نشون میداد، ولی من واقعا اونجوری که فکر میکردم نبود و کشتن لویسا به قشنگی قتلایی که توی دکستر اتفاق افتاده بود نبود. حتی توی دادگاه که داشت درباره لحظه جرم توضیح میداد، گفت موقعی که داشتم لویسا رو تیکه تیکه میکردم این شکلی بودم که انگار داشتم خودم رو به عنوان یه ناظر داشتم میدیدم، به حالت یک سوم شخص، انگار داشتم توی مثلا خودم که هستم خودم رو باز داشتم میدیدم که دارم لویسا رو تیکه تیکش میکنم، انگار که تو اون لحظه من توی حالت طبیعی خودم نبودم و فکر میکردم که یک شخص دیگه داره این کار رو انجام میده. دادستان برای یونا درخواست حبس ابد داشت، ولی یونا فقط به 16 سال حبس محکوم میشه، به خاطر اینکه یونا هم لویسا رو به قتل رسونده، هم
اون قسمت سرچا بیشتر نشون میداد که قتل از پیش تعیین شده بوده و بجز همه اینا به جسدش هم خب بی‌حرمتی کرده بود دیگه، جسدش رو مسله کرده بود. برای همینم دادستان واقعا عصبانی بود. پرونده رو واسه بازنگری فرستاد و بالاخره مجبور شدن که یونا رو به حبس ابد محکومش بکنن. یونا سال 2014 افتاد زندان. امسال سال 2024 میتونه درخواست آزادی مشروط بده چون بعد از 10 سال مجاز میشه. ولی من فکر نمی کنم که اصلا حتی بتونه این درخواست رو بده. فکر نمی کنم باهاش موافقت بکنن. به چه دلیل؟ به خاطر اینکه توی پرونده هایی که تا الان دیدیم طرف تونسته درخواست آزادی مشروط بده، معمولا این درخواست رو وقتایی میتونی بدی که توی زندان حالا دردسر زیادی درست نکرده باشی. اینا دیدین میرن مثلا میگن من خدا رو پیدا کردم، من مسیح رو پیدا کردم. اکثرا به اونا اجازه میدن، میگن که خب این زندانی خوبی بوده، آزار و اذیتی نداشته. ولی حقیقتا یونا اینجوری نبود. یونا توی زندان با یه دختر خانمی آشنا میشه که اسم اون دختر خانم جای ذکر نشده، ما بهش میگیم ماریا. اوایل مثل دو تا خواهر خیلی صمیمی بودن با هم. یونا از اینایی بود که همیشه توی زندان مراقبت میکرد از ماریا، ازش دفاع میکرد، اگه دعوا میشد پشت ماریا رو میگرفت. ماریا خب خوشحال بود از اینکه یه دوست خیلی خوب توی زندان داره. ولی یواش یواش رفتارای یونا خیلی عجیب میشه. طبق گفته‌های ماریا، یونا یه روز میدیدی خیلی خوبه، یه روز میدیدی خیلی بده، یه روز گیر میداد، یه روز میومد بهش میگفت که تو من دوست من نیستی، چرا با فلانی هم در تماسی، چرا با فلانی هم صمیمی هستی. واقعا رفتاراش دقیقاً مثل رفتارهاش توی روابطش با پسرها بود. از یه جایی به بعدم به ماریا ابراز علاقه میکنه که خب ماریا اهلش نبود و هر بار دست رد به سینه‌اش میزد. دیگه بعد درخواست میده ماریا، میگه که با تو رو خدا سلول منو جدا کنید، کلا منو بذارید یه جای دورتر از زندان. همین کارم میکنن و یونا دیگه نمیتونست خیلی از نزدیک ببینتش، ولی واسهش نامه میفرستاد. بعضی روزا نامه عاشقانه میفرستاد، یه روزای نامه تهدید کننده میفرستاد. تا جایی پیش میرن که با وجود اینکه ماریا زندانی بود خودش، ولی میره درخواست میده و میگه که خواهش میکنم کلا زندان منو عوض کنید. که همین اتفاق هم میفته، چون واقعا متوجه شدن که یونا اصلا شرایط روحی خوبی نداره و هر لحظه امکان این رو دادن که به ماریا آسیب بزنه. پس زندان ماریا رو کلا عوض میکنن. یونا توی زندان رفتارهای خیلی زشت و ترسناکی از خودش نشون میده، یا با این دعواش میشه یا با اون دعواش میشه. انقدر حالتاش غیر عادی بود که حتی یه جا فکر کردن که چیزی مصرف میکنه، گفتن نکنه یه نفر چیزی واسش توی زندان میاره مصرف میکنه، یا حتی فکر کردن شاید اعتیاد داره. دوبار خواستن ازش تست اعتیاد بگیرن، هر دوبارم علم شنگه رو انداخت و اجازه نداد که ازش تست اعتیاد بگیرن. واسه همینم میگم که احتمال میدم شاید هیچ وقت قبول نکنن درخواست آزادی مشروط بده، یا اگرم درخواست بده فکر نمیکنم اجازه بدن بیاد بیرون، چون اصلا حتی سیاست این که بخواد نقش بازی بکنه توی زندان رو هم نداره و همه توی زندان از دستش شاکیان. همونطور که اوایل ویدیو درباره بچگی یونا بهتون گفتم، یونا واقعا از اون بچه‌هایی بود که طبق گفته‌های اطرافیان و دوست آشنا هیچ وقت اتفاق عجیب و ترسناکی توی زندگی واسش نیفتاده بود. حالا خیلی ها دیدیم میان میگن که آره من بچه بودم بهم تجاوز شد یا شاهد یه چیز عجیبی بودم. حقیقتا از این اتفاقا واسه یونا هیچ وقت نیفتاده بود. خیلی ها میگن شاید طلاق پدر مادرش روش تاثیر گذاشت که این شکلی شده بود. ولی همون قضیه طلاق هم بعدها پدر و مادرش گفته بودن واقعا طلاق ما از اون طلاق‌های خیلی وحشتناک نبود که بچه‌ها هی بخوان اشک بریزن، اذیت بشن. ما تا جایی که میشد سعی میکردیم که یه کاری کنیم، با وجود اینکه ما از هم جدا شدیم ولی بچه‌ها مرتب با هم در تماس باشن و سعی میکردیم. حتی مادر یونا بعضی وقتها با پدر یونا تماس داشته، یعنی با هم ارتباط دشمنی نداشتن. دوستای دوران مدرسه‌ش هم میگن که زندگی یونا یه زندگی خیلی شاد و پرهیجان بوده. بچه‌ای که توی اون سن، خب هر بچه‌ای امکان این که بخواد با اسبا وقت بگذرونه رو نداره دیگه. یونا کلی اسب داشته، تمام دلخوشیش اسباش بودن، اسب سواری میرفته، مسابقه شرکت میکرده. حتی انقدر توی مدرسه درسش خوب بود که معلماش همیشه یونا رو میزدن توی سر بقیه بچه‌ها، میگفتن که شماها شاید هیچی نشید ولی یونا قطعاً بزرگ بشه آدم خیلی موفقی میشه. همکاراش هم از اون طرف خیلی حرفای جالبی زدن، حرفایی که واقعا واسه من خیلی عجیب بود. میگفتن عجیبه یونا از سرنگ وحشت داره، یعنی حتی با اینکه به عنوان همراه بیمار کار میکرد ولی موقعی که قرار بوده مثلا سرم بزنه یا به بیمار آمپول بزنه هیچ وقت راحت نبوده موقع انجام دادن این کار. یعنی روحیه خیلی لطیفی داشته ظاهرا. ولی از اون طرف دوست پسرهایی که یونا تا الان داشته چیزای دیگه دربارش میگن. همشون به اتفاق
میگن که یونا آدم فوق العاده حسودی بود، از اونایی که روی طرفش وسواس پیدا میکنه، چکش میکنه، چیزایی که من قبلتر گفتم توی رابطش با جوناس هم متوجه شدیم. خیلی هاشون میگن از اینایی بود که جیغ زیاد میزد، همش قهر میکرد، خودش میومد آشتی میکرد، انگار یه ضعفایی توی رابطه داشت، یه عشق وسواسگونه‌ای نسبت به طرفش پیدا میکرد و در آخر هم ظاهرا همون بلای جونش شد. حرفامون درباره یونا تموم شد، ولی لازمه یه کوچولو هم درباره دوتا شخصیت دیگه‌مون صحبت بکنیم. درباره جوناس شاید تا الان همتون بگید که وای چقدر آدم مزخرفی، چه پسر فلان فلان شده ای. منم قبول دارم جوناس خیلی کارش اشتباه بود، واقعا همزمان با چند نفر بودن به خودی خود اشتباه هست، ولی اینکه اینقدر حاشیه برای زندگی بقیه درست بکنی، اینکه با همین هوس بازی تو همزمان با چند نفر بودن باعث بشی چند نفر نابود بشن، برای جوناس هم همین اتفاق افتاد دیگه. واقعا اگر جوناس اینجوری نبود شاید این اتفاقای هیچ کدوم نمیافتاد. البته تا جایی که درباره جوناس اطلاع دارم، جوناس اصلا حال خوبی نداره. هنوز که هنوزه، با اینکه 10 سال از اون ماجرا گذشته، جوناس همچنان پیش تراپیست میره. حالش اصلا خوب نیست، هم عذاب وجدان داره، هم خیلی ناراحته. توی یکی از مصاحبه‌هاش گفته بود که درسته که من مقصر بودم، ولی اینش به کنار، من بهترین دوستم رو از دست دادم. چون گفتم که لویسا دوست دوران بچگی جوناس بود دیگه، و من کار ندارم که لویسا هم خیلی عاقلانه رفتار نکرد. حتی من یه جا خوندم اولین باری که کلا یونا حس کرده که یه لویسا نامی وجود داره، میره توی فیسبوک به لویسا پیام میده، میگه که ببین من و جوناس با همیم. اون پیام هم کاملا پیام مؤدبانه ای بوده، اصلا یونا هیچ توهینی نکرده، خیلی مؤدبانه بهش گفته که ببین جوناس دوست پسر منه، چرا مثلا باش تیک میزنی و اینا، ما خیلی وقت با همیم. که لویسا میره همون پیامو توی فیسبوک فوروارد میکنه واسه جوناس میفرسته. بعد از اینکه لویسا پیام رو میفرسته واسه جوناس، تا چند ساعت دوتایی داشتن به یونا میخندیدن و مسخرش میکردن. یعنی رفتار لویسا هم قطعا نپخته بوده، ولی آیا رفتار نپخته لویسا باید باعث میشد که این اتفاق وحشتناک واسش بیفته؟ جوناس میگه من هم دوست دخترم از دست دادم، هم بهترین دوستم، و هم به خاطر من و به خاطر احمق بودن من بود که لویسا جونش رو از دست داد. درباره لویسا خیلی چیز زیادی ما نمیدونیم، جز اینکه موقعی که لویسا فوت میکنه یه برادر 2-3 ساله داشته که برادرش جونش بوده، یعنی این دوتا جونشون به جون هم بسته بوده. انقدر اینا عاشق هم بودن که اگه توی فیسبوک لویسا برید، بیشتر از این که از فک و فامیل و دوست آشنا عکس گذاشته باشه، همش عکسای برادرش رو گذاشته، اینقدر برادرش رو دوست داشته. و تصورشو بکنید اون بچه 2-3 ساله وقتی که فهمیده خواهرش از دنیا رفته چه حالی پیدا کرده. در آخر یه چیز دیگه هم که شنیدم که خود من حقیقتا از اول همچین فکری رو میکردم، چون من خیلی آدم بدبینیم، که خیلی ها هم بهش اشاره کردن. خیلی ها میگن که بارداری وجود نداشته، یعنی اصلا یونا از اول باردار نبود و فقط اون بارداری رو از خودش در آورد که این داستانا سر هم بشه، جوناس بهش توجه کنه یا جوناس باش ازدواج بکنه. اگرم دقت کرده باشید هر بار سر اون بارداریه بود که یونا تلاش میکرد یه حرکتی بزنه که جوناس بهش توجه بکنه. نمیدونم، خدا میدونه، ولی منم احساس میکنم که اصلا بارداری در کار نبوده. توی سوئد به یونا لقب دکستر مؤنث رو دادن، نه به خاطر اینکه فکر کنید چون کاراش شبیه دکستر بوده اصلا حضرت دکستر رو نباید با هیچ کس مقایسه کرد، ولی کلا به خاطر اینکه خودش گفت که من با الهامگیری از سریال دکستر این کار انجام دادم، و شاید بشه به خاطر کارهایی که انجام داد، اون بلایی که سر شکم خودش رو برد یا اون بلایی که سر جسد لویسا آورد، شاید بشه به خاطر اینا بهش لقب دکستر رو داد. به هر حال امیدوارم که شب خوبی داشته باشید. البته الان که شما دارید اینو میبینید 4 بعد از ظهر، هنوز عادت نکردم، البته اینجا شبه. خلاصه که روزتون بخیر، شبتون بخیر، صبحتون بخیر، عصرتون بخیر. خداحافظ تا ویدیوی بعدی.